دوست افغانی داریم همینجا تو همین محله هست، که وقتی منو میبینه یه وقتی به من گفت که یکی از برادران افغانی از دوستانمون یه سری اعتقادات مسیحیت داره پیدا میکنه، یه وقتی اگر شد با هم بشینیم صحبت‌هایی بکنیم، گپی بزنیم، شاید تعجب بکنی. انسان در معرض خطر هست. یه وقتی تو همین بندر عباس یا تو بعضی از شهرستان ها، حالا لنگه یا حتی خمیر، بعضی موقع جاهای دیگه میشنویم که دوستان نقل میکنن مثلا فلان جوان داره زرتشتی میشه، از تشیع و از تسنن همه دیگه کاری نداریم. حالا یا بهائیت مثلا تو بعضی از مناطق بندر لنگه، انسان همیشه نیاز داره که دوستانی داشته باشه که به هم تعهد بدن که مواظب هم دیگه باشن. همیشه از خداوند ایمانی بخواهیم که حلاوت اونو تو دلهامون احساس بکنیم، شیرینیش که دیگه هیچ چیزی تو دل ما شیرین نباشه غیر از ایمان به خدا. یقینی داشته باشیم که دیگه در مسیری که انتخاب کردیم دچار شک و تردید و دودلی نشیم در آینده. و خاتمه به خیری خیلی مهمه. استاد فتحی یکن یک کتابی داره به اسم المتساقطون علی طریق الدعوه، انسان هایی که در طول مسیر دعوت سقوط میکنن. یه عده‌ای مثلا یه مقداری از راه میان بعد میافتن، یه مقداری بیشتر از ربع میان بعد میافتن، یه مقداری نصف راه میان بعد میافتن، یه مقداری دو صبح راه، یه مقداری با فاصله یک وجب یک ذراع به بهشت. حدیث داریم دیگه. سقوط میکنن، نمیرسن. المتساقطون علی طریق الدعوه. همیشه باید اینو بگیم خدایا نظر تو بر نگردد، خدایا کمکمون بکن، دستمون بگیر، به خودمون وا مگذار، ما انسان ضعیفی هستیم، عوارض در ما حاکمه، تأثیرگذاره در ما. بالاخره دشمنم خیلی عالم و باهوش و زیرک و حرفه‌ای، از خودمونم باید کامل بکنیم. یکی از مسائلی که نمازگزاران باید توجه بکنن، با اون احترامی که شاید نشه وصفش کرد نسبت به همه ائمه مجتهدین و بزرگان دین و علمایی که واقعا در زمینه‌های مختلف خدمت کردن به امت اسلامی، با اون احترام زاید الوصف باید توجه بکنیم که هم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و هم امام مالک و هم امام شافعی و هم امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیهم اجمعین، چه مؤسسین مذهب سفیان ثوری و دیگر بزرگانی که مجتهدین مطلق بودن و صاحب مذهب بودن، تنها این 4 امام نبودن که صاحب مذهب بودن، اینا شاگردایی داشتن، بعد از وفات خودشون مذهب رو توسعه دادن، فروعات فقهی و تا آخر، و این 4 تا مشهور شدن. وگرنه کسانی بودن که در رده این 4 بزرگوار بودن، ولی آراء فقهیشون تو کتاب‌های فقه، تو مراجع فقهی وجود داره. داوود ظاهری، مذهب ظاهری، بنیانگذار مذهب ظاهری، ابن حزم